سلام، درود به فاکتور استودیو، خوش اومدید. من عرفان هستم و امروز با قسمت پنجم کامیک مرد عنکبوتی شورانگیز در خدمت شما. اگر شما هنوز قسمت قبلی مجموعه رو ندیدید، بهتون پیشنهاد میکنم که اول اونا رو تماشا کنید و بعد بیایید سراغ این ویدیو. و اگر برای بار اولی که به اینجا سر میزنید، با سابسکرایب کردن کانال و فعال کردن زنگوله سایر ویدیوهایی که واسهتون میسازیم از دست ندید. خب فکر نکنم حرف دیگه باقی مونده باشه. اگر آماده اید برو بریم سراغ ویدیوی که امروز. Let's go. در قسمت قبل دیدیم که اسپایدرمن با یک دشمن جدید روبرو شده، دکتر وینسنت استگران. برمیگردیم به گذشته، زمانی که دکتر استگران در قطب شمال بود. باور داری که هر چیزی به دلیل اتفاق میفته؟ به عنوان یک دانشمند من باید مفهوم تقدیر و سرنوشت رو رد کنم، اما تجربه چیز دیگه ای رو به من آموخته. من جهان متمدن رو برای ترک انسان ها و پستانداران پشت سر گذاشتم. پس از عذاب شکست از مرد عنکبوتی و هموطنان خونگرمش، من در جستجوی مرگ بودم، ولی چیزی که در عوض یافتم سنگ زندگی بود. تا به حال در مورد سیارک نخستین شنیدی؟ چیزی که اولین بار زندگی رو منتشر کرد. چه کسی مشخصات فیزیکی رو اول زمان تغییر داد؟ عصر یخبندان بزرگ. داستان همینطور جلو میره، ولی اون تیک سیارک هنوزم وجود داره و تشعشعی از خودش بیرون میده که خیلی از قوانین طبیعت رو نقض میکنه، که در حقیقت میتونه پروسه تکامل رو معکوس کنه. میدونم که تمام این داستان واقعیه. این صحنه نتونست جلوی راهپیمایی منو بگیره. من کسی ام که بیشتر از همه رویای تبدیل این جهان گندیده رو به کلان شهر باستانی عظیم میخواد. من وینسنت استگران، یک بار بدون جواب خواسته ی همیشگی خودم رو پیدا کردم. هر چیزی به دلیلی اتفاق میافته، حتی برای تبعیدی مثل من. سفر از دل دریاها، برگشت به نیویورک، آروم و بدون هیچ رویدادی اتفاق افتاد. اونقدر کوتاه بود که فقط 3 از همسفرانم خوردم. من سنگ زندگی رو پیش همکار قدیمیم فرستادم، زمین شناس ریچارد تریمن، بدون متن، بدون آدرس فرستنده. یک اسب تروها که به موزه تاریخ طبیعی تحویل داده شد. الو کانرز، میخواستم ببینم وقت داری یه نگاهی به سیارکی که اینجا دارم اندازی؟ بله کارت، متوجه هستم که تو یک زیست شناسی، اما با این حال بعد من صبر کردم. بارون اومد و اشعه اون سیارک در کل شهر شروع به پخش شدن کرد و تحول و پادشاهی من آغاز شد. مشاهدگر استگران هستیم که داره با اسپایدرمن مبارزه میکنی. استگران ابله، تو با ما ها چی کار کردی؟ اول حیوانات مرد عنکبوتی. میمونا کرگردن های باغ وحش، همشون همدیگر رو کشتن. بعدش میمونا، گرگینه، ورمین، لیزارد، و بعدش پستاندارانی شبیه به تو. استگران یک ضربه به فک اسپایدرمن میزنه. منو بلکت. آره، لعنتی چه دردی داشت. بعدش هر کی که باقی مونده باشه. راست میگه، همه این شهر دارن دیوونه میشن. یک دنیا پر از خزنده ها رو تصور کن اسپایدرمن. لازم نیست، پارک جوراسیک زیاد نگاه کردی نه؟ آخه توی احمق چی از دنیای پستان دارم میدونی؟ ما هیچ وقت منقرض نمیشیم احمق بیشور. صبر کن، اون یه دایناسوره، داره میاد سراغ من. اسپایدرمن از شر اون دایناسور خلاص میشه، ولی وقتی به خودش میاد میبینه که استگران اونجا رو ترک کرده. بیرون موزه تاریخ طبیعی، ورمین و لیزارد داشتن با هم دیگه میجنگیدن و ما مشاهدهگر پوما و بلکت هستیم که دارن دعوای اون دوتا رو تماشا میکنن. این دوتا احمق میخوانم دیگر رو تیکه و پاره کنن. کدومشونو میخوای پوما؟ چه با پنجه چه بی پنجه، من هنوزم یک آقای متشخص هستم گربه. تو سهم خودتو بردار. از وقتی من و دکتر کانرز با هم سرشاخ شدیم، من یه مشکلی با موشا پیدا کردم. واضح و روشن بود پیشی. خب دکتر کانرز، ما تقریبا آخرین بار همدیگر رو کشتیم، اما لازم نیست دوباره همچین اتفاقی بیفته. تو اساسا آدم خوبی هستی، میتونی با چیزی که برات اتفاق افتاده بجنگی. تو میتونی، اوکی؟ اگرم نمیتونی؟ و میبینیم که پوما و بلکت وارد مبارزه با ورمین و لیزارد شدن.
بلکت لیزارد رو پرتاب میکنه و اون به یک دیوار برخورد میکنه. اوه خواهش میکنم دکتر کانرز، خواهش میکنم بگو که تو. بلکت نگران کانرز شده. همون لحظه است که پوما سر میرسه و بهش میگه ظاهراً فقط زمین خورده، این شکست به حساب میاد یا نه؟ درست مثل ورمین. عجب، تو هم کارت زود تمام شده. دیگه از پادر اومدن گربه. اما مشاهدگر اسپایدرمن هستیم که به دنبال لیزارد میگرده. به صورت غریزی من الان توی تالار عنکبوت هستم، دارم بازی میکنم، یعنی واقعا دارم با مردی که نیمه دایناسور قای موشک بازی میکنم. اگه واقعا یه ماسک دار دانشمند نبودم چرا؟ صبر کن، یه چیزی داره این برام ور میره. حتما همینجا هست. اسپایدرمن یک نور میندازه تا ببینه اون چیه و وقتی که اون رو میبینه شوکه میشه. اوه وای، گندش بزنن. مشاهدگر یک انسان ژولیده و به هم ریخته هستیم که خوی وحشی پیدا کرده و به سمت اسپایدرمن حمله ور میشه. وای، این یارو هر کی که هست احتمالا کسیه که توی موزه کار میکرده. فقط میتونم امیدوار باشم که این تبدیل معکوس بشه. اسپایدرمن اون انسان وحشی رو گیر میندازه و بعدش برای پیدا کردن استگرام به مسیرش ادامه میده. اما همون لحظه است که یک ضربه به اسپایدرمن برخورد میکنه. استگرام به سمت اسپایدرمن حمله میکنه و نژاد خودش رو نژاد برتر میدونه. اون میخواد که همه ی انسانها رو از بین ببره و امپراتوری خودش رو راه بندازه. همه ی خزنده ها متحول میشن، ما بزرگتر میشیم. اوه خدایا، باید زودتر تمومش کنم. استگرام داره لحظه به لحظه. اما همین لحظه است که اسپایدرمن یک صدایی میشنوه. اسپایدرمن؟ چی؟ پروفسور ریچارد؟ درسته پسرم، دارم از طریق لباست باهات حرف میزنم. باشه، خب چیز باحالیه، چی میخوای بگی؟ من دارم به کمک تجهیزات تونی استارک میبینم که داری با استگرام میجنگی، اما مشکل اون نیست، اون خودش از علائم مرضه. متنفرم که باهات سر این موضوع توافق کنم، ولی خب فکر کنم حق با تو باشه. استگرام به اوج جنونش رسیده. اون اونجا رو داره درب و داغون میکنه. اسپایدرمن از ضرباتش جا خالی میده. خوب گوش بده ببین چی دارم بهت میگم. توی این نبرد مشزنی کل خربازی بیفایده است. واسه یک لحظه استگرون رو فراموش کن. هیجان زده نشو. لباس تو قابلیت استار داره. از این تواناییت استفاده کن. اسپایدرمن وقتی از قابلیت لباسش آگاه میشه، خودش رو استار میکنه. اسپایدرمن بیا بیرون. میخوام بخورمت. خب خدا رو شکر دایناسورا حس بویایی بدی دارن. خیلی خب اسپایدرمن، الان میخوام سه طبقه بری پایین، دقیقا سمت راست همون جایی که هستی. چطوری برم دکتر؟ اسپایدرمن خوب گوش کن ببین چی دارم بهت میگم. این اتفاق داره کل اکوسیستم و زیست نیویورک رو آشوب میکنه. منبع این تشعشع داره خودشو از اینجا به من نشون میده. در این مورد حق با توه. اسپایدرمن به جایی که رید ریچارد بهش گفت رفت. دکتر ریچارد از کلمه تشعشع استفاده کرد. لباس جدید من از یه فلس جدید هوشمند استفاده میکنه. واسم جالبه که اوه خدای من. همون لحظه است که از لباس اسپایدرمن یک دست کوچولو میاد و میره سمت سنگ و سنگ رو بر میداره. بازم دوباره این لباس جدید خیلی سریع افکار منو دریافت کرد. خودش عزیزم. خب حالا کاری که بهت میگم انجام بده. پوشوندن سفت و سخت اون سنگ، عایق کردن اون لعنتی. و میبینیم که سنگ توسط لباس اسپایدی عایق میشه. هی دکتر ریچاردز، تو اونجایی؟ فکر کنم فهمیدم چطور جلوی پرتو افشانی اون لعنتی رو بگیرم. با همین لحظه است که استگرون وحشیانه دیوار رو تخریب میکنه و وارد اونجا میشه. تو چی کار کردی؟ با سنگ زندگی چی کار کردی؟ من سب کن ببینم، منظور از سنگ زندگی چیه؟ هدیه من به این دنیا. هدیه تو؟ سب کن ببینم، تو اون سنگو به نیویورک آوردی؟ تو برگشتی تا اینجا رو؟ پس اون خزنده هایی که بیرون اومدن کار تو؟ او خدایا، میدونی چند تا زندگی رو خراب کردی؟ چند نفر آدم به خاطر این چیز مردن؟ تمام رویاهای من. ریچارد اشتباه میکرد، تو از عوارض این مرض نیستی. تو یه احمق دیوونه ای. تو هیچی نیستی. و بعد یک مش به استگرام میزنه و اونو پخش زمین میکنه. یک موجود خونسرد بیارزشی که حتی ارزش نفس کشیدنم نداره. حقیقت رو ببین استگرون، این خزنده ها یا پستانداران نیستن که به این جهان حکمرانی میکنن، عنکبوت ها هستن. خواهش میکنم با من کاری نداشته باش اسپایدرمن. میدونم زندگی تو رو زمین گیر کرده، داری سیارک و سرزنش میکنی، ولی هیچ کس اهمیت نمیده. حتی جیمسون هم منو ستایش میکنه، اما این در طبیعت من نیست. من حیوان نیستم. همین لحظه است که یک صدایی میاد.
اسپایدرمن. و میبینیم که پوما و بلکت اونجا حاضر شدن. هر کاری کردی پسر دوست داشتنی دیگه تمومش کن. اوضاع به حالت قبل برگشت و ما خشم درونمون از بین رفته. استگرون یه گوشه ناراحت افتاده و با خودش میگه دنیای زیبای من. همه چیز به خاطر سنگ بود دکتر استگرون. تمام این دیوونگی ها و آخرش واسه یه چی؟ هیچی. بارون بند اومد، طوفان تموم شد، جلوی سنگ زندگی گرفته شد، گرگ خفته آزاد شد، گربه ها از آخر شبشون لذت بردن، بشقاب شیر، موش به آخرین صیدش توجه میکرد و یک پدر و پسر دوباره به هم رسیدن. و بعد ما مشاهدگر پیتر پارکر و مریجین هستیم که توی خیابون دارن قدم میزنن و مریجین پیتر رو بغل میکنه و بهش میگه عزیزم امشب واقعا کارت خوب بوده؟ واقعا؟ خودم نمیدونم امشب. اوضاع هنوزم توی این دنیا خیلی اشتباه به نظر میرسه. اما در آپارتمان کاساندرا وب یا همون مادام وب، دنیا هم مثل زندگی تو قرار خیلی خیلی پیچیده تر بشه اسپایدرمن. و در اینجا قسمت آخر اسپایدرمن شورانگیز به پایان میرسه. امیدوارم که از تماشای این مجموعه لذت کافی رو برده باشید. اگر از این مجموعه خوشتون اومد، با لایک و سابسکرایبتون و معرفی ما به دوستاتون ازمون حمایت کنید. و تا فاکتور بعدی، خدا نگهدار.